سلام خدمت مخاطبان. این ویدیو در راستای اولین ویدیو که آسیب پذیری آپاچی وب سرور 1.3.20 رو هدف قرار داد و به عنوان کیوبتریکس لول 1 ما اون رو معرفی کردیم به شما. این آموزش در راستای بررسی جزئیات کدی هستش که شاید برای برخی ها نامفهوم بوده باشه و بخوام دیتیلز از جزئیات بیشتری رو در رابطه با اتک بدونم. به طور کلی این اتک روی پروتکل اوپن SSL اتفاق افتاده. اوپن SSL ورژن 0.9.6 این آسیب پذیری وجود داشته و از نوع بافر اورفلو هستش. با تایتل SM2 دیکریپشن بافر اورفلو شناخته میشه و به طور مشخص فانکشن EVP PK دیکریپت رو هدف قرار میده. یه آسیب پذیری مهم این فانکشن داره که این فانکشن دو مرتبه کال روش انجام میشه. در مرتبه اول میتونه به عنوان آتپوت نال یا اکسیت رو برگردونه که بسیار طبیعی هست، مشکلی نداره. ولی در دفعه دوم که فانکشن کال روی این فانکشن اتفاق میفته، طول پارامتری که به عنوان سایز پلین تکستی که قبلا دیکریپت شده رو باید برگردونه و این بافر سایز بسیار مهم اینجا یک ولیو بسیار مهمی هستش که اگر طول بافر سایز از طولی که مشخص شده بوده برای بافر بیشتر باشه، بافر اورفلو اتفاق میفته. یعنی در نقاطی از مموری که نباید دسترسی داشته باشه اون پروسس دسترسی پیدا میکنه و رایت انجام میده و رید انجام میده و به این وسیله ما میتونیم اورفلو انجام بدیم و شل بگیریم و سیستم هدف و بتونیم کامندهای خودمون رو اکزیکیوت کنیم. و به طور کلی این فانکشن مورد حمله قرار گرفته و این آسیب پذیری در این فانکشن وجود داشته که سایزش رو نمیتونسته برای بار دوم مقایسه کنه با بار اولی که این فانکشن کال اتفاق افتاده. من وارد کد میشم، خیلی سریع بررسی میکنم کدی که اکزیکیوت کردیم و خیلی ساده رانش کردیم. یک استراکچر رو از تایپ آرکیتکچر تعریف کرده، آرکیتکچر سیستم ها عامل‌های مختلف رو بهش داده و هکس کدی که باید به همراه شل کد فرستاده بشه به سمت سیستم هدف اینجا تعریف شده که طولانی هستش. انواع اقسام سیستم ها توش لیست شده. من از این گذر میکنم، پایینتر میام. اینجا یک کر اری تعریف شده که این کر اری تمامی الیمنت ها و پارامترهای یک SSL سرتیفیکت از تایپ X509 رو داره که همه ولیو ها به تایپ دیفالت در ابتدا تعریف شده. اگر دقت کنید تمام اینا کامنت داره و کسی که افرادی که بخوان خیلی جزئی‌تر نگاه کنن میتونن جزئیات پروتکل SSL رو بخونن و با این پارامترها آشنایی پیدا کنن. شل کد از اینجا شروع میشه. 10 بایت اولش فقط جامپ هستش که خالی رد میشه. 72 بایت شل تعریف شده اینجا که هر کدوم از این هکس کد ها در روبروش باز میتونیم ما کد هستیم که اجرا شده و رجیستر هایی که اکسپور شدن، موو شدن با هم دیگه، یا جامپ اتفاق افتاده یا کامپر شدن، همه رو میتونیم به زبان ماشین به زبان اسمبلی یا زبان ماشینش رو اینجا ببینیم و ببینیم که در لول خیلی پایین چه اتفاقی افتاده. من از شل کد اصلی رد میشم. 10 بایت شل کد برای ست رست یوزر آیدی که این فانکشن کال باعث میشه پروسسی که ما از سرور یا از تارگت خودمون میگیریم رو پروسسش رو به اونر پروسس رو به روت ست کنیم. یعنی با استفاده از این شل کد ما میتونیم پروسسی که بعداً از تارگت میگیریم اونر اون پروسس رو به یوزر آیدی صفر که همون آیدی روت هست ست کنیم. باز کدهای ماشین و اسمبلیش رو شما میتونید سطح پایین اینجا بسیار کامل توضیح داده شده. راجع به رجیسترها کاملا مشخصه که چه رجیسترهایی درگیر هستن، چه ولیوهایی وارد و خارج میشن، اینا کاملا مشخص هستش.
و در نهایت 24 بایت شل کد هستش که اینجا تعریف شده که در نهایت ما بتونیم یک شل از سیستم تارگت داشته باشیم. من از این عبور میکنم. این استراکت به طور کلی SSL کانکشن ما رو تعریف میکنه، همونطوری که در بالا توضیح دادم اینجا پر میشه. این استراکت با ولیو های از قبیل چالش، مستر کی و ولیو های دیگه که اینجا اگه دقت کنیم تایپ X509 تعریف شده از سرور سرتیفیکت الی آخر. یه مسئله خیلی مهم اینه که این آسیب پذیری بر پایه یک آسیب پذیری دیگه بنا نهاده شده به طور کلی که P-Trace-K مود نام داره. این آسیب پذیری خیلی معروفی هستش در کرنل لینوکس در ورژن های پایین‌تر از 2 و که باعث میشه که یک ریس کاندیشن اتفاق بیفته و در داخل خود کرنل و اکسپلویت به این صورت اتفاق میفته که از این ریس کاندیشن در کرنل استفاده میشه و در نهایت در ریزالت این ریس کاندیشن یک ترید آن سکیور به وجود میاد که کرنل شاید هیچ وقت اجازه به وجود اومدن این ترید رو به طور نرمال نمیده، ولی با آسیب پذیری که روی ریس کاندیشن کرنل در فایل kmod.c وجود داره ما میتونیم ازش استفاده کنیم. یعنی کامند اولی که اینجا تعریف شده از اینترنت و از این آدرس این فایل .c رو دانلود میکنه، کامپایل میکنه، پاکش میکنه و اکزیکیوتش میکنه. و کامند دوم دقیقا همین اتفاق میفته و دو تا کامند دیفاین کرده اینجا در فانکشن int.sh که یکی از این فانکشن ها سند و رسیو اتفاق افتاده. ما 1024 بایت کر اری تعریف میکنیم برای سند و رسیو 1024 بایت برای رسیو تعریف کرده. کامندی که بالا تعریف شد به همراه شل کد اینجا فرستاده میشه به سمت سیستم مورد هدف و در نهایت اگر آسیب پذیر نبود گودبای میده و اگر آسیب پذیر بود اینجا ما میتونیم شل خودمون رو ازش بگیریم و اون آسیب پذیری اکسپلویت میشه در نهایت و الی آخر. من به انتهای فایل میام که اجرای فایل مین رو هم توضیح بدم. قسمت های دیگهش خیلی راحت کسی که به زبان سی آشنایی داشته باشه میتونه اینو تریس کنه و متوجه بشه. بیشتر در رابطه با کانکشن های SSL هستش که ولیو ها و پارامترهاش رو ست میکنه و چیز خاصی نیستش که اینجا ما بخوام روش کاور کنیم. اتفاقی که روی آسیب پذیری که ما توضیح دادیم به عنوان بافر اورفلو میفته دقیقاً اینجا هستش که من بهش اشاره میکنم. فانکشن یوزج اکزیکیوت میشه. حالا یه تایتلی یه ولیو یه سری استرینگ پرینت داده میشه برای یوزر که ما بودیم و اینا همه رو دیدیم که این آسیب پذیری چجوری داره اجرا میشه. سپس پارامترهای ورودی چک میشه، آرگومنت ها چک میشه و اگر با توجه به سویچ هایی که پس داده شده به کامند یوزج رفتار خاص خودش رو نشون میده و اتفاق اصلی اینجا میفته که ما دو بار کانکشن ایجاد میکنیم. کانکشن اول ما با نام SSL1 و کانکشن دوم ما با نام SSL2 نام داره که بعد از اجرای کانکشن SSL1 و اتمامش که در این لاین اتفاق میفته ما چانک هایی که از قبل تعریف کرده بودیم و شل کد هایی که روی اون قرار داده بودیم رو در این قسمت از فایل حالا سی لود میکنیم به عنوان سایفر و محاسبات خاص خودش رو انجام داده و آدرس شل کد رو در نهایت قرار داده و برای بار دوم این دستور این شل کد رو به سمت سرور فرستاده که این انکریپشن ENVP کی دیکریپشن اجرا بشه. در بار اول سایز بافر سایز مشخصی بوده و در نهایت یا نال ریترن کرده یا اکزیت، ولی در بار دوم اگر دقت کنید اینجا میبینیم که در بار دوم ما یک شلی رو لود کردیم، یک شل کدی رو تعریف کردیم
و سایزهای مختلفی رو بهش دادیم و سایز اون بزرگتر از سایز بافری هستش که در تولید شده بود، در کال اول تولید شده بود. SSL 1 ما و SSL 2 ما دقیقا حاوی اتک ماست که این اتفاق میفته و از سرور ما در نهایت یک شل میگیریم که در نهایت با اجرا شدن اون شل کد ما میتونیم این دستور اسپانینگ شل رو اینجا ببینیم و انتهای ماجرا اتفاق میفته که در نهایت اون کامند ها اجرا میشه، ریز کاندیشن سرور آسیب پذیریش اجرا میشه و پروسسی که ایجاد میشه پروسس با اونری روت هستش و ما میتونیم بگیم که در نهایت یک شل و دسترسی از حالا تارگتمون با سطح دسترسی روت گرفتیم. امیدوارم این توضیحی که من روی این آسیب پذیری در سطح کد دادم سودمند برای شما دوستان عزیز واقع شده باشه. من شما رو تا قسمت‌های بعدی و کیوبتریکس لول های بالاتر به خدای بزرگ میسپارم. سلامت باشید.